حالا من با اون اکانت دیگه من میام دعوت میدم. باشه ممنون، دست شما در نکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال، با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام. من که حواسم به حرف زدن، حالا خانم تقوا اگه میتونه به مدیرای دیگه بگه دعوت بدن، یا اگه نمیتونه خودش دعوت بده به مدیرای دیگه دعوت بده، یا توی گروه بنویسه تا دعوت بدن. ممنون میشم. بحث امروز ما درباره جلسه سوم انحرافات مولوی هستش. مولوی شاعر قرن هفتم ساکن در قنیه یا تنگه داردانل که آسیا رو به شمال اروپا وصل میکنه. تنها راه زمینی، مهمترین جای جاده ابریشم و همون زمانی که ابن عربی در اندلس زندگی میکرد. ابن عربی پدر عرفان اسلامی که اون هم انحرافاتش خیلی زیاد و شدیده. بعد مولوی که در ایران براش فیلم ساخته شد و تجلیل شد ازش، براش کنگره برگزار شد و اشعارش در مدارس آموزش داده میشه. انشالله که ما امشب این موضوع رو بررسی میکنیم که آیا مولوی تقیه میکرده یا نمیکرده، با اسناد و منابع معتبر از کتب خودش و طرفدارانش. اولین موضوعی که میخوایم مطرح کنیم اینه که آیا مولوی شیعه بود یا سنی؟ ما معتقدیم که مولوی سنی بوده، سنی حنفی بوده. بعد الان دلایل خودمون رو ذکر میکنیم. سعی میکنیم مختصر باشه که اعضا دچار خستگی و ملال نشن. ببینین پدر مولوی بهاء ولد که اولین استاد و مربی مولوی سنی حنفی صوفی بوده. به معارف بهاء ولد و کتاب تراجم اگه رجوع کنین به این نکته میرسین. اساتید دیگر مولوی که عمدتاً در دمشق و حلب، یعنی محل تحصیل مولوی سکونت داشتند، از سنیان بودند، از عامه بودند. عامه یعنی اهل سنت. منبعش رساله سپهسالار صفحه 25 و کتب دیگر. پیر و مراد معشوق مولوی یعنی شمس تبریزی شیعه و امامی نبوده و ارتباطی با مکتب تشیع نداشته. منبع ما مقالات شمس بهترین شاهد بر این مطلبه. بعد مصادر و منابعی که شرح حال مولوی را نوشته و نزدیک به عصر وی بودند، مولوی را فقیه حنفی معرفی کرده و نام او را در طبقات و تراجم حنفی ها آوردند. منبع این حرف ما مانند کتاب الکواکب المضیئه. خب ادامه میدیم. مریدان و شاگردان و فرزند محبوب مولوی سلطان ولد نیز سنی و نوعاً حنفی هستند و سخنان و اشعار آنها به خصوص سلطان ولد کاملاً بر این مطلب گواهی می‌دهد. به عبارت دیگر تسنن و حنفی بودن و همچنین تصوف میراث خانه مولوی است و تا آنجا پیش رفتند که سلطان ولد در زمان علامه حلی و شیعه شدن سلطان خداونده فرزند خود را روانه سلطانیه مرکز اون دیار میکنه تا به خیال خود از این مصیبت تشیع سلطان و تبعات آن جلوگیری کنه. منبعش تنبیه الغافلین صفحه 84 به نقل از مناقب العارفین افلاکی. نمونه‌ها و نشانه‌های زیاد دیگری است که این مقال گنجایش آن را ندارد. با وجود این همه دلایل و شواهد، این ادعا که مولوی مثلا شیعه است ادعایی بسیار عجیب و متناقض است و به اصطلاح اجتهاد در مقابل نص است. تنها تمایل به صوفیگری است که بعضی افراد را وادار می‌کند تا با پرده‌پوشی بر واقعیات چنین سخنانی را اظهار کنند. همین عامل باعث شده که اشعار مجهول و غیر واقعی در مدح اهل بیت علیهم السلام و تشیع را به مولوی نسبت بدهند و خصوصا بعد از رخنه و نفوذ تصوف در شیعه
یعنی از قرن نهم و بالاخص در دوران صفویه اشعاری به نفع وی جعل کنند تا مگر مولوی را با شیعه آشتی دهند. کتاب تاریخ ادبیات ایران نوشته ظبی‌الله صفا می‌نویسد به مولوی غزل‌ها و اشعاری در عهد صفویه نسبت دادند که دلالت بر تشیع او می‌کند و حال آنکه او سنی و فقیه حنفی بود و پیداست که این اشعار از مجعولات شیعه یعنی صوفیان و یعنی شیعه‌های صوفی و مخصوصا از مخترعات صفوی است. منبعش تاریخ ادبیات ایران نوشته ظبی‌الله صفا جلد 1 صفحه 469. از آنچه گفته شد روشن می‌شود که عنوان تقیه برای توجیه روش مولوی نیز ادعای عجیبی دیگری است که سخنان و آثار مولوی آن را به شدت تکذیب می‌کند. اگر واقعا کسی شیعه و پیرو مذهب اهل بیت علیهم السلام باشد و در عین حال در موقعیت و شرایط تقیه قرار بگیرد، افعال و سخنان وی متناسب با جو تقیه و در حد ضرورت شکل می‌گیرد و این برای کسانی که از بیرون شاهد آن هستند و به خصوص آیندگان ملموس و روشن خواهد بود، نه اینکه چون کاسه داغ‌تر از آش معاویه لعنت الله علیه را تا مقام اولیای الهی بالا ببرد و لباس کرامت بر او بپوشاند یا سکوت و عجز عثمان از بیان خطبه در نماز جمعه را رندانه و با زیرکی کرامت و فضیلت جا بزند. به راستی چه ضرورت و دلیلی وجود داشت که تا این حد در ستایش افراد مذکور پیش برود و درباره اشخاصی چون معاویه لعنت الله علیه و عثمان سخنانی بگوید و ابتکاری به خرج بدهد که شاید هیچ عالم سنی قبل از او به زبان نیاورده باشد؟ آیا کتاب‌هایی چون حلیة الاولیا، طبقات شعرانی و حتی تذکرة الاولیاء عطار که نام برخی از ائمه علیهم السلام و سخنان آنها را هر چند کم آورده‌اند خلاف تقیه عمل کرده‌اند؟ قول یکی از بزرگان توجیه مذکور شبیه به داستان آن مرد است که در کمال زیبایی می‌رقصید و انواع حرکات را از خود بروز می‌داد. وقتی به او اعتراض کردند که چرا چنین عملی را انجام دادی، در مقام عذرخواهی برآمد و گفت مجبور بودم. به او گفتند ای بدبخت، اگر مجبور بودی پس چرا چنین خوش رقصیدی؟ کسی که از هنر رقاصی تو خبر نداشت. ثانیاً مولوی نشان داده که در مذهب و آرای خود چندان هم اهل نرمش و گذشت و اعمال تقیه نبوده است. افراط و اصرار مولوی بر سماع علیرغم مخالفت‌های شدید فقها و حتی برخی صوفیان معاصر خود چنان و همچنین پیروی بیچون و چرای نسبت به شمس تبریزی با همه اعتراضها و کشمکش‌ها که پیش آمد و نشان می‌دهد که مولوی در مسائل اصولی به عقیده خود اهل مماشات و تسامح و تقیه نبوده است. ثالثاً محیط قنیه و به طور کلی آسیای صغیر یا روم که مولوی در آنجا زندگی می‌کرده به علل مختلف از جمله حضور عده کثیری از کفار مسیحی و یهودی و غیره در میان مسلمانان، شیوع تصوف، سهل‌انگاری حکام سلجوقی درباره ادیان و مذاهب، ترکتازی مغول و غیره، محیطی بود که تا حدودی لاقید و کم تعصب به شمار می‌رفت و انواع مذاهب و ادیان را در خود جای داده بود. منبعش مولانا جلال‌الدین کتاب منصور کیایی صفحه 48. در هر صورت در جواب ناآگاهان باید سخن فرزند مورد علاقه مولوی یعنی سلطان ولد را یادآوری کرد که در حق پدرش میگوید حضرت پدرم از اول حال تا آخر عمر عمروار هرچه کرد برای خدا کرد. نعوذ بالله المتعال. مناقب العارفین افلاکی صفحه 309. خب حالا در ادامه برای اثبات اینکه مولوی تقیه نمی‌کرد و سنی بود و از یک سنی هم هزاران بار بدتر بود، می‌خواهیم رابطه مولوی با سلاطین و دولتمردان قنیه و سلجوقیان رو مطرح کنیم. وقتی یک شخص با سلاطین و دولتمردان و پادشاهان ارتباط قوی داره، چه دلیلی برای تقیهش هست؟ تقیه برای کتمان عقاید از جو موجود و حاکمانه. وقتی یک شخص با حاکمان روابطش اینقدر عالیه، چطور میتونیم بهش نسبت تقیه بدیم؟ ببینین رابطه مولوی با سلاطین و امرای قنیه که اکثر عمر مولوی در آنجا سپری شده کاملا صمیمانه بوده و هیچ ضرورتی جهت تقیه وجود نداشته.
اکثر دوران زندگی مولوی در قنیه گذشت. پادشاهان، وزرا و دولتمردان سلاجقه در آنجا حاکمیت داشتند. برخی از این حاکمان گرایش به تصوف داشتند و سایرین هم مخالفتی ابراز نمی‌کردند. اصولاً محیط قنیه محیط اباحه‌گری بود، یعنی لاابالیگری. یهودیان و مسیحیان و غیره در کنار مسلمانان با کمال آزادی زندگی می‌کردند. شرابفروشی و شرابخواری، پایی مجالس سما یعنی رقص صوفیانه و لهو و لعب رواج داشت. مولوی با برخی سلاطین نظیر عزالدین کیکاووس مدت پادشاهی 643 تا 655 هجری قمری و رکنالدین غلج ارسلان مدت پادشاهی 655 تا 664 هجری قمری و غیره مراوده و روابط کاملا حسنه‌ای داشت. منبعش اخبار سلاجقه روم مقدمه صفحه 124. در آن زمان که مولانا و خاندان پدریش از ایران به کشور روم مهاجرت و در بلده قنیه توطن کردند، یعنی اونجا زندگی رو شروع کردند، در دستگاه سلاطین سلجوقیه روم که یکی از آنها همان سلطان علاءالدین کیقوباد دوستدار و ارادتمند مولوی بوده است، ادامه میده. از مولوی نامه اثر جلال الدین همایی جلد 2 صفحه 3 ببخشید. خب ادامه میدم. حالا روابطش با سلاطین رو داریم مطرح میکنیم، همچنین با وزیران و امرایی نظیر جلال الدین قراتای وزیر، بدرالدین گوهرتاش، نورالدین جاجا حکمران شهر قیر، علم الدین قیصر، امین الدین میکائیل نایب السلطنه، مجد الدین اتابک داماد معین الدین پروانه و رئیس دیوان مخصوصاً تاج الدین معتز خراسانی و نیز وزیر پرنفوذ و قدرتمند معین الدین پروانه که بدون نظر او هیچ امر مهمی از امور کشور روم نظیر عزل و نصب فرمانروایان و قضات صورت نمی‌گرفت، روابط خوبی داشت. علاوه بر آنکه مولوی میان سلاطین و دولتمردان با افراد قدرتمند و ذی‌نفوذی مرتبط بود، مریدانی از میان همسران آنها داشت. ببینین من منابعش رو بگم. روابط مولوی با نورالدین جاجا حکمران شهر قیر، منبعش مولانا جلال الدین اثر منصور کیایی صفحه 350. بعد رابطه مولوی با علم الدین قیصر، منبعش مولانا جلال الدین اثر منصور کیایی صفحه 221. وی 30,000 درهم برای ساختن قبه‌ای بر قبر مولوی پرداخت نمود. بعد رابطه مولوی با مجد الدین اتابک داماد معین الدین پروانه و رئیس دیوان، خب این منبعش پله پله تا ملاقات خدا از زرینکوب صفحه 321. بعد رابطش با تاج الدین معتز خراسانی و وزیر پرنفوذ و قدرتمند معین الدین پروانه، منبعش اخبار سلاجقه روم مقدمه 124. این مقدمه صفحه 124. این وزیر مقتدر مذاق تصوف داشت و به گفته استاد همایی بعدها از ارادتمندان خاص مولوی شده است. خب حالا رابطه مولوی از میان همسران دولتمردان. گرجی خاتون دختر غیاث الدین کیخسرو دوم همسر معین الدین پروانه، گوماش خاتون همسر سلطان رکن الدین و نیز همسر امین الدین میکائیل که طبق نقل احمد افلاکی شب‌های جمعه زنان قنیه در منزل وی گرد می آمدند و مولوی در حضور آنها مجلس سما یعنی رقص صوفیانه برپا می کرد، از آن جمله بودند. منبعش مناقب العارفین افلاکی صفحه 425 به نقل از مولانا صفحه 340. از جانب این مریدان و غیر آنها علاوه بر حمایت‌های سیاسی، هدایا و کمک‌های اقتصادی زیادی به دست مولوی می‌رسید و مولوی بنابر نقل میان مریدان خویش تقسیم می‌کرد.
منبعش نقدی بر مثنوی، کتابی از سید جواد مدرسی، صفحه 58 و 59. با وجود این روابط حسنه و تعلقات مراد و مرودی صوفیانه مولوی با سلاطین و دولتمردان عصر خود و با عنایت به محیط اباحیگری یعنی لاابالیگری قنیه و نیز مطرح نبودن آیین و کیش در مرام صوفیانه یعنی صلح کل، چگونه ادعای تقیه مولوی پذیرفتنی است؟ ببینین ما ارتباط مولوی با حاکمان، دولتمردان و همسران اونا رو بیان کردیم. خب وقتی که اینجور روابط بین مولوی و دولتمردان و پادشاهان و حاکمان و همسرانشون هست، چطور میشه بگی تقیه؟ تقیه از شرایط موجود و حاکمان تقیه میکنه دیگه. وقتی که حاکم با رفیقه، تقیه در برابر چی؟ معنایی نمیده. خب حالا در ادامه اثبات عدم تقیه مولوی، انکار ضروریات دینی از طرف مولوی رو ذکر میکنیم. یعنی چی؟ یعنی وقتی که حج رو منکر میشه، وقتی که دینداری برای صوفیه منکر میشه، خب چطور میشه براش امکان تقیه رو در نظر گرفت؟ مولوی و انکار ضروریات دینی. خب من متاسفم از اینکه این متن رو میخونم، واقعا ملال آوره، انسان رو رنج میده. یک شخصی در ایران انقدر مهم میشه که براش کنگره برگزار میکنن، فیلم میسازن و اشعارش رو در دروس به بچه‌ها آموزش میدن و به عنوان یک شخص خوب مطرح میشه و از اهل بیت علیهم السلام بیشتر احترام میشه، بیشتر میشناسنش، شعراشو بیشتر از احادیث اهل بیت علیهم السلام میخونن و کتابش بیشتر از شاید قرآن احترام میشه و مثنوی هم خودش ذکر کرده در مقدمش که کتاب من از قرآن بالاتر. در جاهای دیگه هم گفته انشالله اینو در یک مبحثی جدایگانه خداوند متعال فرصت بده تا مطرح کنم. ادعای مولوی که مثنوی برتر از قرآن، نعوذ بالله المتعال، کلام خودش رو شخص از کلام پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اگه یک ذره از اسلام درش وجود داشته باشه بالاتر نمیدونه. حالا مولوی مثنوی خودش رو از قرآن کریم بالاتر میدونه. عجیبه. حالا مولوی و انکار ضروریات دینی رو میخوام مطرح کنم. مولوی در مقدمه دفتر 5 مثنوی بر عبارت خود اذا ظهرت الحقایق بطلت الشرایع تاکید نموده است. خب اذا ظهرت الحقایق بطلت الشرایع همونجوری که میدونی یعنی که هنگامی که حقایق ظاهر شد شریعت باطل میشه. منبع این حرف مولوی جلال الدین محمد، مثنوی معنوی، چاپ هرمز، تهران 1382 هجری شمسی، مقدمه دفتر 5 صفحه 719. خب بر این جمله خودش اذا ظهرت الحقایق بطلت شرایع تاکید نموده است. اونجایی که شعرش میگه شرع بحر زندگان و اغنیاست، شرع بحر بر اصحاب گورستان کجاست. آن گروهی کز فقیری بی سرند، 100 جهت زان مردگان فانی ترند. مرده از یک سوست فانی در گزند، صوفیان از 100 جهت فانی شدند. خب ببین میگه صوفیا از 100 جهت چون فانی شدن، از مرده ها 100% مرده ترند و مرده چون حکمی نداره، نباید روزه بگیره، نباید نماز بخونه، یک مرده که براش هیچ چیزی واجب نیست هست. خب صوفیان از 100 جهت فانی شدن، یعنی از یک مرده 100% مرده ترند. خب چطور میتونی بگی احکام بر اینا جاری میشه؟ یعنی نه نماز دارن، نه روزه بگیرن، هیچ حکمی رو نیاز نیست انجام بدن. خب به نظر او چون احکام شرع مانند نماز و روزه مخصوص زندگان و اغنیاست و مردگان از انجام آن معافند، صوفیان نیز چون از مردگان فانی ترند به طریق اولا تکلیفی بر عهده آنان نیست. این سخن مولوی بر اساس قیاس یا مقایسه است، همان قیاسی که امام صادق علیه السلام درباره‌اش فرمودند اولین کسی که قیاس کرد ابلیس بود. خب حالا میخوایم انکار عملی فریضه حج توسط مولوی رو ذکر کنیم. عملا منکر حج میشه در چند جا. کسی که منکر حجه که از ضروریات دینه، چطور میشه بهش بگی که تقیه میکرده؟ مولوی بیان می‌دارد که بایزید در
مسیر حج به بزرگی رسید که او را از حج باز داشت و گفت من را طواف کن و بدین ترتیب فریضه حج را که از مهمترین فرایض است. خب منبعش مثنوی دفتر دوم صفحه 113. سوی مکه من بعضی از ابیات رو میخونم، همه ابیات رو نمیخونم. سوی مکه شیخ امت بایزید از برای حج و عمره میدوید. ادامه میده دید پیری با قدی همچون هلال، دید در وی فر و گفتار و رجال. ادامه میده گفت عزم تو کجا ای بایزید، رخت غربت را کجا خواهی کشید. گفت قصد کعبه دارم از وله، یعنی از شیدایی. گفت هین با خود چه داری زاد ره، گفت دارم از درم نقره 200، نک ببسته سخت بر گوشه ردیست. گفت طوفی کن بگردم 7 بار، وین نکوتر از طواف حج شمار. یعنی که دور من 7 بار طواف کن، این از حج خونه خدا هم برتره. ادامه میده بایزید آن نکته ها را هوش داشت، همچو زرین حلقش در گوش داشت. آمد از وی بایزید اندر مزید، منتها در منتها آخر رسید. مولوی در تجلیل شمس تبریزی نیز میگوید خضرت چرا نخوانم کآب حیات خوردی، پیشت چرا نمیرم چون یار یار گشتی. گردت چرا نگردم چون خانه خدایی، پایت چرا نبوسم چون پای دار گشتی. نعوذ بالله المتعال. فاروق چون نباشی چون از فراق رستی، صدیق چون نباشی چون یار غار گشتی. خب ببین فاروق و صدیق القاب اختصاصی امیرالمومنین علیه افضل و صلوات المصلینه که اینجا به شمس ملعون نسبت داد و اونو خدا، خونه خدا هم نسبت داد بهش. گردت چرا نرد چون خانه خدایی. حساب کن عجیب غریبه. خب ببخشید من نتم ایراد پیدا کرده بود، قطع شده بودم. خب منبعش دیوان غزلیات شمس صفحه 742 و 743. اگه صدای من ایراد داره مدیران به من تذکر بدن. آیا رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در مدت 7 سالی که از سوی مشرکین از حج ممانعت میشد فرمودند که به گرد من طواف کنید؟ آیا قتل حجاج توسط المقتدر عباسی لعنت الله علیه بهانه‌ای جز انکار حج داشت؟ به هر حال انکار حج از سوی مولوی که اهمیت آن نزد شیعه و سنی محفوظ است، خود حکایت از شدت امر اباحیگری یعنی لاابالیگری در محیط قنیه دارد. با این وجود چگونه میتوان پذیرفت مولوی در مورد تشیعش تقیه کرده است؟ مولوی، حالا موضوع دیگه‌ای که میخوام مطرح کنم درباره انکار ضروریات دینی توسط مولوی و استخفاف مسجد و مقام انبیا علیهم السلام. وی در مورد مسجد نیز میگوید ابلهان تعظیم مسجد میکنند، در جفای اهل دل جد میکنند. آن مجاز است این حقیقت ای خران، نیست مسجد جز درون سروران. خب منبعش مثنوی دفتر دوم صفحه 126 سطر 37 و 38. نسبت‌هایی که مولوی در اثنای داستان شیخ محمد سررزی و داستان موسی علیه السلام و شبان به خداوند متعال می‌دهد بسیار تأسف‌بار است. مولوی در داستان جعلی شیخ محمد سررزی که ذکر علاوه بر اتهام به ذات باری تعالی در مورد رؤیت سوری خداوند متعال و نسبت فرمان تکدیگری یعنی گدایی خداوند متعال به شیخ محمد که به زعم او به این خاطر به مقاماتی رسیده است، میگوید انبیا هر یک همین فن میزنند، خلق مفلس کدیه ایشان میکنند. اغرض الله میزنند، باژگون بر انصار الله میتنند. منبعش مثنوی دفتر پنجم صفحه 325 سطر 7. خب اینجا مولوی چی میگه؟ مولوی میگه که در داستان شیخ محمد سررزی یک شخصی بود که داستانشو در حدود 20 بیت مولوی ذکر میکنه که یک شخصی بود که از خداوند متعال خواست که من میخوام چهره تو رو ببینم. خداوند متعال گفتش نمیبینی.
بعد حتی اگه بکشی هم با خودت بکشی هم نمیتونی، بعد پرتاب بکنه خودش رو از کوه، میفته داخل آب، نمیمیره، بعد میره به خداوند متعال بهش فرمایش میکنه نعوذ بالله المتعال که باید بری گدایی کنی، از ثروتمندا بگیری به فقیرا بدی. بعد این میره یک مدتی گدایی میکنه، چند سال، یک سال یا حدوداً همین حدود گدایی میکنه، بعد از اون شروع میکنه به بخشش و میبخشه، به جایی میرسه که دیگه هر فقیری میاد جلوش میفهمه که این چقدر میخواد از ته کیسش در میده. بعد این نسبت رویت خداوند متعال عجیبه در این داستان. یکی دیگه هم که فرمان خداوند متعال به گدایی، که گدایی رو امر خوبی میشموره. خب اینا نسبت‌های دروغیه که مولوی در این شعر به انبیاء الهی و خداوند متعال میده. متاسفانه با این همه افتضاحاتی که مولوی ذکر در اشعارش هست، باز تقیه مولوی مطرح میشه و این عجیبه. من یکی از شعرهایی که خوندم رو منبعش رو ذکر نکردم که الان میکنم. شهر بهر زندگان و اغنیاست، شهر بر اصحاب گورستان کجاست؟ آن گروهی که از فقیری بی سرند، صد جهت زان مردگان فانی ترند. مرده از یک سوست فانی در گزند، صوفیان از صد جهت فانی شدند. اینو خوندم، منبعش رو نگفتم. مثنوی دفتر ششم بخش 47. خب حالا موضوع دیگه‌ای که میخوام مطرح کنیم، علما و دانشمندان شیعه معاصر مولوی هستند که در قونیه زندگی نمی‌کردند، بلکه در جایی زندگی می‌کردند که باید شرایط سخت‌تر بود. محیط اباحیگری و لاابالیگری قونیه درش حکم فرما نبود و شرایط سخت‌تر بوده. با این حال اونها تقیه نکردند، مثل علامه حلی که معاصر مولوی بوده. وی همان کسی است که در یک مجلس با شکوه تاریخی که بزرگان چهار فرقه اهل سنت، یعنی حنفی و مالکی و شافعی و حنبلی حضور داشتند و سلطان محمد خدابنده و سران حکومت نیز شرکت داشتند، در مورد جواز رجوع سلطان به همسرش که وی را در یک مجلس 3 طلاقه کرده بود و طبق سنت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یک طلاق بیشتر به حساب نمی آمد، با استناد به اینکه ائمه اربعه اهل سنت هیچ کدام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را درک نکردند، ولی امام شیعیان امیرالمؤمنین علیه السلام در دامن آن حضرت تربیت شد و آن حضرت فرموده بودند: انا مدینة العلم و علی امیر المؤمنین علیه السلام بابها، من اراد المدینه فلیأتها من بابها. یعنی من شهر علمم و امیر المؤمنین علیه السلام درشه، هر کس بخواد وارد اون مدینه یا شهر بشه باید از قسمت درش وارد بشه. با یک تدبیر عالمانه ظریف و کم نظیر حقیقت را روشن کرد و حقانیت شیعه را اثبات نمود و این موجب شد که سلطان محمد خدابنده رحمت الله علیه در این مجلس بعد از روشن شدن حقیقت به مذهب 12 امامی شیعه بگرود. البته سلطان ولد تربیت شده مولوی از این گرایش سلطان به تشیع سخت ناراحت شده و فرزند خود را نزد سلطان روانه می‌کند تا با همراهی و مساعدت علمای اهل سنت وی را از این تغییر مذهب منصرف و برحذر دارد. خب منبعش مولانا جلال الدین اثر منصور کیایی به نقل از مناقب العارفین افلاکی صفحه 858. سلطان ولد همرأی و همفکر مولوی بوده، برخلاف علاءالدین که با پدرش مخالفت‌ها می‌کرد و به قول صاحب نفحات الانس در قتل شمس نیز شرکت داشت. خب حالا دومین عالمی که در عصر مولوی بوده و تقیه در تألیفاتش نبوده، محقق حلی یا محقق اول صاحب شرایع الاسلام. سومی ابن میثم بهرانی متوفی 679 هجری قمری، ادیب معروف صاحب شرح نهج البلاغه ابن هیثم. بعد چهارمی سید ابن طاووس که از اجله علمای شیعه و صاحب کرامت بوده است، وفات در بغداد سال 664 هجری. بعد پنجمی سید احمد ابن موسی ابن جعفر جمال الدین، فقیه معروف که به سید ابن طاووس مشهور است. پس من چهارمی رو اشتباه گفتم. چهارمی رضی الدین علی ابن موسی ابن جعفر ابن طاووس از اجله علمای شیعه و صاحب کرامت بوده است. پنجمی سید احمد ابن موسی ابن جعفر جمال الدین، فقیه معروف که به سید ابن طاووس
مشهور است. وفات او در سال 673 هجری قمری روی داد. او را فقیه اهل البیت علیهم السلام میگفتند. خب ششمی عمادالدین حسن ابن علی ابن محمد ابن علی ابن حسن تبری. این تبری شیعه معروف به عمادالدین تبری که تالیفاتی دارد، از جمله آنها الکامل البهایی فی السقیفه که ظاهرا در 2 جلد است و در سال 675 هجری قمری از تألیف آن فراغت یافته است. از روش‌ها و سنت‌های زشتی که در عصر او از عناد و عداوت برخی از اهل سنت و نواصب، یعنی دشمنان اهل بیت علیهم السلام، بر اهل بیت علیهم السلام و شیعیان می‌دیده بسی رنج می‌برده و در گسترش مذهب تشیع رنج‌ها متحمل گردیده. وی نیز معاصر مولوی بوده است. خب از علمای دیگه که در عصر مولوی زندگی می‌کرد و در تالیفاتش نشون میده که تقیه نبوده، خواجه نصیرالدین طوسی رحمت الله علیه 597 تا 672 هجری قمری که در عظمت مقام علمی در کلیه فنون بر اشتهای گوناگون از تعریف بی‌نیاز است. در گذشت وی دقیقاً در سال 672 هجری قمری که سال وفات مولوی است اتفاق افتاد. خب حالا از عالم سنت، اهل سنت میگیم که اگه تقیه رو بخوایم در اشعار مولوی لحاظ کنیم، این سنی که ذکر میشه کتابی نوشته در فضایل اهل بیت علیهم السلام، کتاب معروفی هم است. خب اینجا نقض میشه واقعا ادعای تقیه مولوی. ابراهیم ابن محمد هموینی جوینی که از علمای معروف اهل سنت آن عصر بوده و اینها نمونه های روشنی است که مولوی در حال تقیه نبوده، زیرا این عالم معروف اهل سنت کتاب معروفی دارد به نام فرائد السمتین فی فضائل المرتضی و البتول و السبتین و الائمه من ذریتهم علیهم السلام. تولد وی سال 644 و در گذشت وی سال 730 هجری قمری بوده است. وی در سال 716 هجری قمری یعنی 14 سال قبل از مرگش از تألیف این کتاب فراغت یافت. این دانشمند معروف اهل سنت تمام کتاب خود را در فضایل و مناقب اهل بیت علیهم السلام نوشته و حتی نام تمامی ائمه معصومین علیهم السلام را طی حدیثی از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نقل کرده است. به هر سو با توجه به روابط صمیمانه مولوی با سلاطین و امرای قنیه و محیط اباحیگری یعنی لاابالیگری حاکم بر آنجا و نیز وجود علما و دانشمندان بزرگ شیعه با تألیفات بسیار و تلاش‌های فراوان آنان در شرایط سیاسی اجتماعی همراه با اختناق در غیر محیط قنیه، احتمال تقیه مولوی در قنیه به صفر نزدیک میرسد. ببینین محیط قنیه میگه محیط اباحیگری بوده و روابط مولوی هم با حاکمان بسیار صمیمانه بوده. دانشمندان هم عصر مولوی که در غیر قنیه زندگی می‌کردند و شرایطشون سخت‌تر بوده تقیه هم نکردن. با توجه به این سه موضوع چطور مولوی رو میتونیم بگیم که تقیه میکرده؟ حالا یک موضوع دیگه ای رو میخوام مطرح کنم و این آخرین موضوع، اونم واکنش پسر مولوی به شیعه شدن اولجایتوه. اولجایتو یا سلطان محمد خدابنده چجوری شیعه شد؟ علامه هلی در یک مجلس اثبات کرد که امیرالمومنین علیه افضل صلوات المصلین، جان و روح و برادر و نفس و وزیر و تکیهگاه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در دنیا و آخرت و فاتح تمام جنگ‌های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم، همراه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بوده، رئیس مذهب شیعه است. ولی علمایی که اهل سنت از اونها دینشون رو اخذ میکنن، یعنی شافعی و حنبلی و مالکی و یکی دیگه که الان فراموش کردم، از احمد ابن حنبل و مالک ابن انس و این علمایی میگیرن دینشون رو که در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به زیر ثقات زندگی نمی‌کردن و از اینجا اثبات میکنه که شیعه بر حق ماجرام دعوایی بوده که سر یک طلاقی بوده که در یک مجلس 3 تا طلاق داده بودن. اینجا اولجایتو یا سلطان محمد خدابنده شیعه میشه. مولوی، پسر مولوی اینجا ناراحت میشه و فرزند خودش رو میفرسته برای اینکه به اصطلاح شیعه رو هدایت کنه و از جهنم
سلطان محمد خدابنده فرمانروای ایلخانی مغول رو از شیعی نجات بده و دوباره سنی کنه، به اصطلاح از جهنم نجات بده. خب من شرح ماجرا رو می‌نویسم، میخونم. در کتاب معرفین افلاکی گزارش تاریخی مهمی از واکنش سلطان ولد فرزند مولوی به شیعه شدن اولجایتو یا سلطان محمد خدابنده و فرمانروای ایلخانی مغول در آن دوره نقل شده که جالب و درخور توجه می باشد. شمس‌الدین احمد افلاکی در گذشته 761 هجری قمری از مثنوی خوانان خانقاه مولویه در قونیه بود. ببین افلاکی که مناقب العارفین رو نوشت و ما بیشتر متنمون از اونجا منبعش هستش. در مورد این متن میخوام توضیح بدم که منبعش که افلاکی نوشته، افلاکی کی بوده؟ از مثنوی خوانان خانقاه مولویه در قونیه بود و سالها مشغول گردآوری مطالب کتاب خود بوده، یعنی مناقب العارفین، و آن را در 10 فصل به ترتیب در مناقب بهای ولد، پدر مولوی، برهان الدین محقق ترمذی، مولوی و مولانا جلال الدین محمد بلخی، شمس تبریزی، صلاح الدین زرکوب، حسام الدین چلبی سلطان ولد، جلال الدین چلبی امیر عارف، شمس الدین چلبی امیر عابد و نام‌های فرزندان آنها تعیین کرده است. به سبب شرح آداب و مراسم صوفیان در آن روزگار، کثرت اصطلاحات عرفانی و خانقاهی حائز ارزش فراوان و از منابع دست اول در این موضوع است، یعنی مناقب العارفین افلاکی. خب بنابر این گزارش به سلطان ولد فرزند مولوی خبر رسید که سلطان محمد خدابنده به واسطه روشنگری علامه حیلی شیعه شده است و به ممالک تحت سلطه خود قونیه نیز شامل میشد، دستور داد تا نام خلیفه بر روی منابع اسلامی برده نشه. یعنی سلطان محمد خدابنده اولجایتو وقتی شیعه شد، گفتش دیگه 3 تا خلیفه رو، یعنی عمر، ابوبکر و عثمان رو روی منابر اسمشون برده نشه. فرزند مولوی دلیل غیرت باطنی نسبت به مذهب تسنن شدیداً متغیر و ناراحت می شود و به فرزندش عارف چلبی دستور میداد که عزم سفر کرده و خربنده، منظور همون سلطان محمد خدابنده هستش که سنی وقتی شیعه شد بهش میگفتن خربنده را که گمراه شده و طریق جهنم را در پیش گرفته نصیحت نماید از این ضلالت نجات پیدا کند. در این حین اجل فرا میرسد و عمر سلطان ولد پایان می‌یابد و دستور برای ارشاد سلطان محمد خدابنده مسکوت باقی میماند. نکته جالب توجه این است که سلطان ولد فرزند مولوی در لحظات پایانی عمر نیز به عارف چلبی فرزندش توصیه می‌کند که خربنده خان را فراموش مکن و بر وی سهل مگیر. عارف چلبی 3 سال پس از موت پدرش توصیه وی را یاد می‌آورد و عزم سفر به سلطانیه، یعنی مرکز حکومت می‌کند، اما دست تقدیر روح ملکوتی سلطان محمد خدابنده را در سال 716 هجری قمری از زمین سفلا به عرش اعلی می‌برد. عارف چلبی 45 پس از فوت این مرد بزرگ وارد سلطانیه می‌شود. کاش سلطان محمد خدابنده زنده می‌ماند و جلسه‌ای تشکیل می‌داد تا علامه حلی رحمت الله علیه با بیانی زیبا و دلایل قطعی پاسخ نوه مولوی را میداد تا در تاریخ ثبت شود و گواهی برای جویندگان حقیقت باشد. در هر حال این گزارش تاریخی میتواند برای افرادی که ممکن است به اشتباه تصور کنند که مولوی و خاندان وی اهل تقیه بودند مفید باشد. بخش از متن گزارش کتاب مناقب العارفین افلاکی رو میخونیم. به حضرت سلطان ولد خبر داده بودند که سلطان خربنده، یعنی همون اولتو، را اهل شیعه چنان اغوا کردند که رافضی شد. یعنی به شیعه میگفتن رافضی، دیگه رافضی شد یعنی شیعه شد. ادامه میده و خطبای ممالک روم را منع کردند تا بر منبر نام مبارک صحابی را یاد نکنند، یعنی عمر، ابوبکر، عثمان. همانا که حضرت ولد یعنی سلطان ولد را از سر غیرت باطن تغییر عظیم ظاهر گشته شورها فرمود تا تمامت یاران گریستند و غریو از نهاد شهریان برخاست. سلطان ولد فرمود که عارف ما را بخوانید. چون حضرت چلبی در آمد و سر نهاد، فرمود که به اردوی سلطان برو و آن خربنده مسکین را دریاب تا بنده نور تابنده بنده بیننده توانی کردن و از آتش دوزخ رهانیدن باید که بی توانی روانی شوی. همچنان حضرت چلبی التزام نموده میخواست که با استعداد سفر مشغول شود. موانع تقدیر آن تدبیر را تغییر کرده. از ناگاه حضرت ولد به عالم سرمد نقل فرموده
جوار جلال احمد پیوست و در آن حالت اشارت کرد که عارف خربنده خان را سهل مگیر. منبعش مناقب العارفین افلاکی جلد 2 صفحه 858 تا 860. خب دلایل ما برای اثبات عدم تقیه مولوی به اتمام رسید. ما چند تا دلیل رو ذکر کردیم. اولیش این که بر تصنع مولوی شواهدی آوردیم، اینکه پدر مولوی سنی بوده و خودش یه حنفی بوده. پیر و مراد شمس تبریزی هم شیعه امامی نبوده، در احوالاتش هستش که شطرنج باز بوده و در یک موقعیتی حتی مولوی زن و پسرش رو تقدیم شمس میکنه که خیلی میشه تعجب آوره واقعا که یک نفر زن و پسرش رو تقدیم شمس کنه، تقدیم دوست کنه. بعضی میگن که پسر مولوی قاتل شمسه به خاطر همین که در کودکی مولوی اونو به شمس تقدیم کرد و بلا آورد سرش ظاهراً. بعد مریدان و شاگردان محبوب مولوی هم گفتیم که سنی بودن. بعد از تاریخ ادبیات ایران ظبی الله صفا منبع آوردیم که اونم تایید کرده که فقیه حنفی بوده. بعد خود پسرش هم که گفتش که حضرت پدرم از اول حال تا آخر عمر عمروار هرچی کرد برای خدا کرد. بعد از این رابطه مولوی با سلاطین و دولتمردان قنیه و سلجوقیان رو ذکر کردیم که دیدیم خیلی عالیه. طبق متون طرفدارانش از جمله افلاکی حتی با سران حاکمان روابط داشته، سماع یا رقص صوفیانه میکرده که ما در جلسه اول هم ذکر کردیم که با همسر معین الدین پروانه که خیلی روابط خوبی داشت، همیشه اون براش هماهنگ میکرد که با زنان بزرگان رقص صوفیانه میکرده و بعد این رقص صوفیانه از شب تا صبح طول میکشیده. بعد ما دلیل بعدی که ذکر کردیم برای عدم تقیه مولوی انکار ضروریات دینی بود که اذا ظهرت الحقایق بطلت شرایع، یعنی هر وقت حقایق ظاهر بشه شرایع یا ادیان باطل میشن. بعد گفتش که مرده از یک سوز فانی درگذشتن، صوفیان از صد جهت فانی شدن. یعنی و همونطوری که بر مرده ها احکام دینی یعنی تکلیفی ندارن مثل نماز و روزه، صوفیا که از مرده ها 100 برابر مرده ترن هیچ تکلیفی ندارن. بعد انکار فریضه حج رو از طرف مولوی اشعارش رو دادیم که بعد آمدیم گفتیم استخفاف مسجد و مقام انبیا رو در اون شعرش که ابلهان تعظیم مسجد میکنند در جفای اهل دل جد میکنند آن مجاز است این حقیقت ای خران نیست مسجد جز درون سروران. اینجا مسجد رو توهین میکنه. بعد در داستان شیخ محمد سررضی، داستان موسی علیه السلام و شبان که توهینایی به اهل بیت علیهم السلام و خداوند به انبیا علیهم السلام و خداوند متعال میکنه. در داستان شیخ محمد سررضی که میگه انبیا هر یک همین فن میزنند، خلق مفلس کدیه ایشان میکنند، اقرض الله میزنند، باژگون بر انصار الله میتنند. که اینجا رویت خداوند متعال رو در این شعر توصیه اون شیخ محمد میخواد. بعد خداوند متعال بهش دستور گدایی میده تا چند سال گدایی میکنه و از ثروتمندان میگیره و به فقرا میبخشه که این توهین به انبیا علیهم السلام و خداوند متعال. آخرین مطلبی هم که گفتیم یک مطلب دیگه هم که علما و دانشمندان معاصر شیعه مولوی رو گفتیم مثل علامه حلی و محقق حلی و سید ابن طاووس و خواجه نصیرالدین طوسی رحمت الله علیه که اینها در شرایطی سخت‌تر از قنیه زندگی می‌کردن، خارج از قنیه، با این حال تقیه نکردن. و حتی یک عالم سنی به نام ابراهیم ابن محمد هموینی جوینی که کتاب فرائد السمتین در فضائل اهل بیت علیهم السلام رو نوشت، اون رو تذکر دادیم که با اینکه سنی بوده در فضائل اهل بیت علیهم السلام قلم فرسایی کرده و چطور با توجه به این علمایی که بودن میشه
و تقیه نکردن، در شرایط سخت‌تر هم بودن میشه تقیه رو به مولوی نسبت داد. واقعا عجیبه. فقط این رو توطئه‌ای از طرف شیعیان صوفی، شیعه نماهای صوفی میشه شمرد. در آخر هم از کتاب مناقب العارفین افلاکی داستان شیعه شدن اولجایتو و اینکه پسر مولوی فرزند خودش رو توصیه کرد که سلطان محمد خدابنده رو از تشیع برگردونه، دوباره سنی کنه تا از جهنم نجات بده، و این هم نشان دهنده اینه که این خانواده نسل سنی بودن، حنفی بودن و با دوستی اهل بیت علیهم السلام نسبتی نداشتند و تقیهش بی‌معنیه. من صحبتام تموم شد. امیدوارم که دلایلم قاطع بوده باشه و یه جاییش برای شک و شبهه باقی نگذاشته باشه. تمام متون ما منبع داشت، منبع از خود کتب مولوی و طرفدارانش خصوصا افلاکی. تشکر میکنم. خسته نباشید. امیدوارم که فایده داشته باشه حرف من و از همه خواستارم از همه کسایی که صدای این گناهکار رو میشنون برای بنده دعا کنن که خداوند متعال گناهان منو ببخشه و منو وارد جهنم نکنه. با رضای ظهور موعود عجل الله تعالی فرجه الشریف یا حیدر کرار مدد و بر دشمنان اهل بیت علیهم السلام خصوصا صوفیان بعد علم خداوند متعال لعنت. از مدیر میخوام که مایک ها رو باز کنه که اگه کسی نیازی داره ما در خدمتش باشیم یا سوالی. خب اگه کسی سوالی داره بنده روسیا گناهکار در خدمتش هستم با علم کمم. یا اگه نمیتونه وایس بده میتونه در گروه بنویسه، مدیران به بنده بگن. خب اگه کسی سوالی نداره من دیگه خواهش میکنم از خانم مدیر که وایس چت رو ببنده. تشکر میکنم از مدیران و اعضا، خصوصا مدیران گروه، مالک گروه که به من چنین فرصتی داد که بتونم صحبت کنم.